مهرو یا در جهان آوازه آوازی توست، کارهای عاشقان ناساخته اساسی توست. هر کجا نظمی است شیرین شیرین قصه های عشق توست، هر کجا سرودی است نامه های راز توست. آخرا برای بایر جان هزاران احسان میخونم. دوستان عزیز که این بعد ترانه های جذابی که طریق زنده سراییدن، یک فراغت گوارایی داریم، استراحت خوب و گوارایی داریم در این بزمگاه عاشقانه که مخصوصا زیر این گونه ترانه هایی که زمزمه گردید از جانب بایر جان عزیز. من خود سراپا قائل آنم که ترانه ها طریق زنده نواخته شدن، سراییده شدن، یک کیفیت خوبی داده در این بزمگاه عاشقانه. این همه دوستان عزیز ما را زیبا است که باز هم یک آرزوهای نجیبانه از محبت، از عشق، از صداقت، وفاداری، پیوست رشته محبت عاشقان حرف بزنند. چون میگویند که آدمی با عشق زیبا می شود، آدمی از عشق پیدا می شود، عشق آدم را کلید زندگی است. Güzel kayıp, ruh kayıp.